یه نگاهی داشتیم. یعنی بدون قصد این اینجا نیامده این کلمه. مکر و حیله برخلاف اون چیزی که الان ما به کار میبریم، قدیم معنای دیگه‌ای داشت. یعنی مکر و حیله میشه تدبیر، یعنی یک چیزی. مثلا علم مکانیکو میگفتن علم الحیل، حیله و مکر یعنی پیدا کردن راهکار، علم الحیل میگفتن. خب میگه که اون آیه، البته اگه آیه باشه خیلی مطمئن نیست، آیه است بکنم، اون آیه داره میگه شما مکر میکنید، اون وقت خدا هم مکر میکنه. عرض کردم اون مثل یه آینه ایه، وقتی شما مکر میکنی فوری او مکر میکنه باشه، شما آروم باشید اونم آروم. ولی اون مکر اون همیشه بر شما برتری داره، یعنی هر کاری میکنه. حالا این چی میخواد بگه؟ میخواد بگه که شما وقتی یک کاری رو میکنی بر اساس یک نیتی میکنی، این نیت شما، قلب شما که اونجایی است که خدا با شما رابطه داره، قلب نه این چیز، اون دلتون، اونجا رو دست ما نیست که تلبیس کنیم، روشو یه چیز دیگه بپوشونیم. تو ذهنمون این کاری میتونیم بکنیم، ولی تو دلمون نمیتونیم بکنیم. اینه که دل ما دقیقا میدونه نیت ما چیه، ولو این که ذهنمون نمیدونه، ذهنمون اینو به اسم خوبی، بدی، تلافی، فداکاری، در حالی که اون پشت یه ارزش دیگه‌ای هست که من دنبالشم، ولی واسه این که حالا به دلایلی اینو یه لباس دیگه بهش میپوشونم میگم. خلاصه میگه که اون اصلیه رو خدا یا دل شما میفهمه و اونو به شما بازتاب میده. کاری نداره کار شما در اجتماع چه تعریفی شده، نزد خود شما چه جور تعریف شده ای؟ آیا ارزشی یا ضد ارزش؟ مثلا شما میرید به یکی خوبی میکنید، کمکش میکنید، پول بهش میدید، دستشو میگیرید میارید بالا، ولی اگه همین که دستشو گرفتید آوردید بالا، در من یک انتظاری هم پیدا میشه، برای اینکه طرف من یک آدم بوده و منم به یک آدم کمک کردم، در من اتوماتیک اون ته دلم ها انتظار دارم الان یه جوری از من قدردانی بشه، آقا من خوبی کردم. این انتظاری که در من از کار خودش میکنه. درست شد؟ بریم یه ذره تو ابیات. پس تا اینجا